صورتت نداری این از این مواد تکسی نیست حواستون صورتتون نداری که آبله میده خیر یبینی صورتتون رو نداری مواظب باش فقط دست کرد یکم تکشا بزن آنه بزن این لباسا رو بزن آقای خدا حافظ سنه بگیری شرف کلیانتیل نداره با جینس دیگه ناتون به یاد کرونایی کبره کنه